الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. این قرار مقام سبا. و اما قسمت دوم یا جواب مقام. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. جواب مقام سبا. اگر دقت بکنید من سعی میکنم در مد و سما اون قسمتی که اشاره به جواب هست به شما معرفی بکنم. والسماء رفعها ووضع الميزان. قرار مقام نهاوند. والأرض وضعها للأنام. یک تکرار دیگه برای مقام نهاوند قسمت قرار. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. قسمت جواب مقام نهاوند. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. قسمت جواب مقام نهاوند. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. میکنیم قرار مقام سگاه. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. جواب مقام سگاه. جواب مقام سگاه. هذا لكل أواب حفيظ. خب قسمت جواب مقام سگاه برای اینکه خودش رو قشنگتر نشون بده توصیه ما اینه که در یک قطعه طولانی تر، در قطعه‌ای که حداقل 30 ثانیه در واقع طول بکشه یا عباراتی باشه که قدری طولانی تر باشه، بتونید شما اون زیبایی جواب رو
در اتصال به بخشی از جواب نشون بدید. یعنی یه بخشی از جواب رو بخونید و اگر در کلمه‌ای که فرقی نمی‌کنه هر کلمه‌ای باشه ما میتونیم اون پرده جواب رو ادا بکنیم. منتها بهتر هست مدی داشته باشه. اگر مدی داشته باشه بتونید اون پرده جواب رو اونجا اشاره بکنید، یا حداقل در مقام تمرین، در مقام آموزش بتونید اونجاها تمرین بکنید، یک ملکه ذهنی باشه برای شما و بتونید در جاهای مختلف ازش استفاده بکنید. من بخشی از جواب رو میخونم و اشاره به جواب که خود شما هم قطعا متوجه خواهید شد. سعی میکنم در کلمه و جاء، در کشش جاء اشاره کنم به جواب. من خشی الرحمن بالغیب و جاء بقلب منیب ادخلوها بسلام. باز یک تکرار جواب برای اینکه نشون بدم در جای دیگه هم به غیر از مدها میشه جواب و پرده جواب رو اشاره کرد. ادخلوها بسلام ذلك یوم الخلود. برای شما عرض میکنم قرار مقام رست. واستمع یوم ینادی المنادی من مکان قریب. جواب مقام رست. یوم یسمعون الصیحة بالحق ذلك یوم الخروج. جواب مقام رست اشاره شد و حالا جواب مقام رست. تکرار جواب مقام رست. یوم تشقق الارض عنهم سراعا ذلك حشر علینا یسیر. برای اینکه فقط به عنوان یک اشاره به شما این که بدونید مقامات فرعی دیگری هم هستن، متفاوت هستن. اتفاقا مقام فرعی به نام چارگاه یا در عربی به عنوان شارجاه ازش استفاده میکنن که عموما یا بهتره در کنار مقام رست ازش استفاده بشه. من همین دو قطعه نحن اعلم بما یقولون و ما انت علیهم بجبار رو در مقام چارگاه میخونم و بعد فذکر بالقرآن من یخاف وعید هم که اتفاقا بهترین جا در انتهای این آموزش انتخاب شده تلاوت میکنم و همه شما رو به خدای بزرگ خواهم سپرد. پس مقام چارگاه یا شارجه. نحن اعلم بما یقولون وما
بالقرآن من يخاف وعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحکیم. این همون قرار مقام بیات هست که خب شما خیلی خیلی شنیدید و هر تلاوتی آغازش به همین صورت هست. حالا وارد جواب مقام میشیم. البته جا داره هنوز ما قرار مقام رو بخونیم، چون عرض کردم بسیار منعطف هست و بسیار تعدد داره ریزنغمه ها، نغمات و مقامات فرعی که داخل این مقام اصلی میشه اون رو خوند. اسامی مشخص خودش رو داره. در آموزش عمومی من صلاح نمیدونم به تجربه و این رو دیدم. من همین اشاره مختصرش که حالا قسمتی که دارم میخونم و سعی میکنم در جواب مقام باشه. یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. حالا قسمت جواب مقام بیات که یک شکل کاملا موجی مانند و خیلی مشخصی داره که اگر این تأکیداتش رو شما یاد بگیرین و اون اشاره پرده بالای این قسمت رو یاد بگیرین، شما جواب مقام بیات رو هم یاد گرفتید. این الله یحب الذین یقاتلون فی سبیله صفا کأنهم بنیان مرصوص. اشاره به سبا و وارد عجم. ألا تطغوا في الميزان. این سبا هست. حالا اشاره به عجم. و اقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. باز برمیگردم همین آیات و الارض وضعها للانام، این رو در قسمت جواب مقام عجم هم میخونم و اشاراتش رو در همین حد برای شما کافی میدونم.